ای انسان روزی که این تن خفته ای تو از نالینه خانه‌ات و از چوکات طلایی و گران قیمت خانه‌ات بیرون گردانند و تو را در تابوت مرگ بگذارند و تو را به سوی قبرستان بر سر شانه ها آورده‌اند. بدان آن روز از موتر از خانه از دیگر سؤال نمی شود، تیکه‌ای از کفن در دستانت قرار می دهند. اعمالت را در این تیکه بنویس، در آن اسنا از موترخانه و از گاردت بنویس که مرا در دنیا اینها مواظبت میکردند. جوانان تاجیکستان، ای جوانان تاجیکستان، ای جوانان تاجیکستان، ای جوانان افغان، جوانان مسلمان، برادران من، قرآنی بر شما میگویم، این هواهای نفسانی، این موسیقی و این علائم نفسانی که بر محور اذهانتان پیچیده، که فریب مردان و زنان پلید کفار را خوردید، قدومتان را عقب بگذارید، قدومتان را عقب بگذارید که مبادا الله تعالی شما را در روز رستاخیز با جمع همین کفار حشر بگرداند. بدان روز قیامت همان روزی است که الله تعالی به آن روز و به حقانیت آن روز قسم یاد می کند. لا اقسم بیوم القیامه، قسم بر روز قیامت که رستاخیز حق است. در آن روز روزی است که چشمها از شدت وحشت آن روز به گردش در می آیند. در آن روز روزی است که چشمها بر محور می نگرند که راه فرار را برگزینند که از سقف لجام‌های آتشین جهنم بر دهان افراد پلید انداخته می شود و کشان بر سوی جهنم روان می کنند. بدان روز قیامت روزی است که دستان اولچک زده می شود و پایهای انسان در اعمال دستان انسان گواه می دهند. جوانان، لا اقسم بیوم القیامه، سوگند بر روز قیامت، ولا اقسم بالنفس اللوامه، و سوگند به نفس لوامه و وجدان بیدار و ملامتگر که رستاخیز حق است. فیحسب الانسان ان لن نجمع عظامه، آیا انسان میپندارد که هرگز استخوان‌های او را جمع نخواهیم کرد؟ بلا قادرین علی ان نسوی بنانه، آره قادریم که حتی خطوط سر انگشتان او را مرتب کنیم. یرید الانسان لیفجر امامه یسأل ایان یوم القیامه، انسان شک در معاد ندارد بلکه او میخواهد آزاد باشد و بدون ترس از دادگاه قیامت در تمام عمر گناه کند. از این رو میپرسد قیامت کی خواهد بود؟ فاذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الانسان يومئذ اين المفر، بگو در آن هنگامی که چشمها از شدت وحشت به گردش در آید و ماه بی نور گردد و خورشید و ماه یک جا جمع شوند، آن روز میگوید راه فرار کجاست؟ اللهم اجعله حجة لنا يوم القيامة، اللهم اجعله حجة لنا يوم القيامة، اللهم اجعله حجة لنا يوم القيامة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، يا فاطر السماوات والأرض، يا عالم الغيب والشهادة، اللهم إنا نسألك أن تنصر إخواننا المستضعفين في كل مكان، اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان، اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا رب العالمين. اللهم اشف مرضاهم، اللهم ارحم موتاهم، اللهم آمن روعهم، اللهم ثبت
ثبت أقدامهم، اللهم سدد رأيهم، اللهم سدد رميهم، اللهم عليك بعدوك وعدوهم يا رب العالمين. يا من عصيت الله يوما غافلا فنسيت أن الله قد أعطاك نعم عليك كثيرة لو صنتها لأطعت خالقك الذي رباك، لأطعت خالقك الذي رباك. اعلم بأن الله يعلم كل ما في الكون لا يخفى على مولاك. شيطان نفسك حاضر متأصل يبغي بك النار التي تصلاك. جاهده بالتقوى وبالعلم الذي تسمو به حتى تنال مناك، حتى تنال مناك. خالف هواك وجاهد النفس التي بالسوء تأمر والهوى أغواك. النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. يا من عصيت الله يوما غافلا فنسيت أن الله قد أعطاك نعم عليك كثيرة لو صنتها